این ویدیو داستان استانبوله، شهری که برای خیلی از ما آشناست ولی خیلی غریب است و ما اینجا میخوایم داستانش رو یه طور دیگه‌ای بگیم، یه طوری که داستان هیچ شهر دیگه‌ای رو اینطوری تعریف نکردیم تا حالا. داستان استانبول و کسایی که رفتن سراغش که بگیرنش. تو خرید خونه میگن 3 تا چیز مهمه. اینایی که پیر بازار املاکن میگن که 3 تا چیز تو خرید خونه مهمه. اول لوکیشن، دوم لوکیشن، سوم لوکیشن. من به استانبول هر وقت فکر میکنم یاد این میفتم، یعنی خیال میکنم این شهر رو هم انگار همینطوری بنا کردن. یه کسی معیار اولش و دومش و سومش محل و موقعیت شهر بوده، بس که جاش خوبه. یک جغرافیایی داره که اقوا میکنه هر کسی رو که توی این منطقه یا اونورتر از این منطقه قدرتی میشه، اقوا میشه که بیاد استانبول رو هم بگیره. تاریخش هم نگاه میکنی، ایرانی ها از شرق، ایتالیایی ها از غرب، عربا از جنوب، روسا از شمال، هر کی به نوعی راهی استانبول شده. ولی تاریخ نشونمون هم داده که این دامه استانبول خیلی ها رو وسوسه کرده به حمله، ولی گرفتنش واقعا به این راحتی نبوده. شاهدش هم این که در طول تاریخ 34 بار محاصره شده فقط شهر، ولی خیلی کم شده که سقوط بکنه. یعنی از این فتوحات موقتی و اینا بگذریم، 3 تا یا 6 تا نهایتاً دفعه 3 بار یا 6 بار نهایتاً استانبول واقعاً سقوط کرده، طوری که حکومتش دست به دست شده. تو این ویدیو همین قصه رو می‌خوایم تعریف بکنیم، درباره استانبول، درباره اینه که چی این شهر رو در طول تاریخ انقدر خواستنی کرده، کیها به طمع گرفتنش رفتن، ناکامان بزرگش کیا بودن و اونایی که تونستن استانبول رو بگیرن اونا کی بودن و داستانشون چی بود. چون 3 تا از اینایی که گرفتنش امپراتوری های بزرگی شدن در تاریخ. امپراتوری روم، امپراتوری بیزانس، امپراتوری عثمانی. اینا 3 تا امپراتوری بزرگی هستن که مرکز هر 3 تاشون، هر کدومشون در دوره استانبول بود. داستان رو هم اول از یه جای دیگه شروع کنیم، از پرچم شروع کنیم، از پرچم کشورها. پرچم این کشورهای اسلامی رو دیدین که روش هلال داره، هلال ماه و ستاره داره. از تونس و الجزایر تا مالزی و پاکستان و ترکیه هلاله رو همه دارن و من خیال میکردم هلال لابد یه چیز اسلامیه دیگه. بعد فهمیدم که داستان این هلاله هم اصلا قبل از اینکه داستان اسلام باشه داستان استانبول بوده. اصلا چون عثمانی مسلمون بود این شد علامت اسلامی و بعدم که عثمانی رفت این دیگه موند که یه اشاره به هویت اسلامی این ملت ها بکنه. منتها عثمانی ها اینو از اسلام نگرفتن، از استانبول گرفتن، از این شهر گرفتن. این هلال و ستاره‌ای که رو پرچم کشور اسلامی هست از استانبول میاد، از اسلام نمیاد. نشون به اون نشون که روی این سکه هایی که قرن 1 قبل از میلاد در استانبول ضرب شدن، قرن 1 قبل از میلاد مسیح، یعنی زمان اشکانیان، زمان جمهوری روم، روی این سکه ها این هلاله هست. در این شهر که اون موقع شهر یونانی بود البته به نام بیزانتیوم، این سکه ضرب شد با این تصویر ماه و ستاره و این ماه و ستاره از همون 20 قرن پیش رو سکه‌شون بود. الان هم هست روی پرچم ترکیه هست. این نماد هکاته بوده اگر درست بخونم اسمشو. هکاته الهه 4 راه، الهه ورودی، الهه‌ای که راه‌ها رو به هم وصل میکنه. یک چنین نمادی بوده برای اونجا که نماد برازنده هم هست برای شهری که قرن‌هاست داره وصل میکنه. شرق رو داره به غرب وصل میکنه، دریا رو داره به خشکی وصل میکنه، مدیترانه رو به دریای سیاه وصل میکنه، دوران باستان رو به دوران قرون وسطا وصل میکنه و اینه جایگاه استانبول. اینه استانبول یا قسطنطنیه سابق یا بیزانتیوم اسبق سابق‌تر. شهریه که در واقع یه مثلثه که فقط یه ضلعش تو خشکیه. اینجا وسط این 3 تا آبراه مهم، شاخ طلایی اینجاست که یک بندر طبیعی امنیه که کشتی‌های تجاری راحت میتونن توش بیان پهلو بگیرن. اینجا تنگه بوسفوره که دریای مرمره رو به دریای سیاه وصل میکنه. مرمره‌ای که نهایتاً میریزه به مدیترانه، در واقع سیاه رو به مدیترانه وصل میکنه اینطوری. و از همینجا میشه حدس زد کم کم کیا میشن که تا یه خورده قوی میشن، زوری پیدا میکنن، یاد استانبول میافتن. مثلا همه اینایی که اطراف دریای سیاه هستن به خاطر اینکه اونجا میتونن بیان مدیترانه دیگه. این گلوگاه میخوان دست خودشون باشه، چون مدیترانه مرکز دنیاست. قبلا دیدیم مدیترانه مرکز دنیای قدیمه. کشورهای اطراف دریای سیاه میخوان اینطوری خودشون رو تو مسیر آبی خودشون رو برسونن
میکنن به مرکز دنیا، به مدیترانه. چه امروز چه در گذشته قدرتایی که هستن اینا اسمشون رو میشنویم درباره ترکیه وقتی صحبت میشه. دیدین احتمالا متوجه شدین اگه همراه ما دارین میایین و یاد میگیرین ویدیوها رو دونه دونه ببینین که توجه ما به این آب و آبراهه و دریا و رودخونه و اینا زیاد شده. داریم این چیزی که تازه داریم ما یاد میگیریم که چقدر تاریخ خوندن باید در کنار جغرافیا باشه، وگرنه همینطوری اسم یه سری آدمو تون بخونی و بفهمی بخونی و مثلا تصویر ببینی ازش رو بره و اینا، این نشونت نمیده ماجرا رو تا یه خورده اهمیت جغرافیاییشو نفهمی. الانم اصلا استانبول رو نگاه کنی نباید فکر کنیم استانبول یه شهریه، یه خشکیه کنار یه آبی. نه اصلا استانبول با همین آبها و آبراهه هاست که استانبوله، با راه به دریای سیاه، به دریای اژه، دریای مرمره، دریای مدیترانه و با رودخونه هایی که میرزه به دریاها. دریای سیاه بیش از 20 تا رودخونه بهش میرزه، یکیش دانوبه، با عرض زیاد مرکز اروپا رو وصل میکنه به شرق و از کنار این همه شهر مهمم رد میشه، نهایتش میرزه به دریای سیاه، یک مسیر کشتیرانی غربی شرقی که آلمان رو از دل اروپا میرسونه به دریای سیاه و در نتیجه مسیر خیلی مهمیه در رابطه تجاری آلمان و روسیه. و استانبول مهمه چون کنار تنگه بوسفوره. بوسفور مهمه چون اینطوری آلمان داره وصل میشه به مدیترانه. بوسفور مهمه چون روسیه وصل میشه به آبهای آزاد. یه راه حلی میده به روس‌ها برای مسئله‌ای که از زمان پتر کبیر براش دنبال راه حل دارن میگردن. ایده پشت بسیاری از سیاست‌ها و طرح‌های گسترش قلمرویشون همین بوده، انگیزه پشتش همین بوده، رسیدن به آبهای گرم، رسیدن به آبهای آزاد. این تنگه ها، این آبراها مهمن و یه بخشی از دلیل اهمیت استانبول هم همینا هستن، ولی فقط یک بخشی. داستان هم بیشتر از اینه، هم قدیمی تر از روسیه و پتر کبیر و اینها. داستان رو باید ببریم از قرن‌های پیش از میلاد شروع کنیم. اولین کسی که حمله میکنه به بیزانتیوم داریوش اول هخامنشیه. بیزانتیوم شده سکونتگاهی و جاش هم همونطوری بود که گفتیم و میاد توی رادار در دنیای هخامنشیان. دنیای هخامنشیان هم برای اینکه ذهنمون بتونه چند تا چیزو با هم وصل کنه، دنیای هخامنشیان یعنی دنیای بودا، یعنی دنیای کنفوسیوس، یعنی دنیای کوروش، یعنی دنیای فیثاغورس از این طرف، برای اینکه بفهمیم اینا هم زمان همن، تقریبا در یک عصرن، برای اینکه بدونیم در دوره چه دنیایی صحبت میکنیم. و زمانیه که دولت ایران درست شده و کوروش هخامنشی امپراتوری درست کرده، یک ملتی درست کرده و از اون طرف هم دولت شهرهای یونانی داریم. آتن مرکز دولت شهرهای یونانیه و این بیزانتیوم هم یک شهریه در فرمان یونانی ها، در واقع روی مرز بین امپراتوری ایران و مقدونی، یک بندری تجاری و مهم در این مسیر آبی تجارت یونانی ها. رو نقشه هم به نظر میرسه تو دل این تراکیه است، تراکیه یا تراکه، اما یونانی ها مستعمرش کرده بودن و خب موقعیتش چشم امپراتوری بزرگ رو میگرفت، از جمله قدرت بزرگ و در حال تثبیت روزگار ایران هخامنشی. در زمان داریوش، وقتی که داریوش به شکلی که دقیقاً حالا نمیدونیم ولی خیلی شبیه کودتا میاد به قدرت میرسه و میشه پادشاه هخامنشی، مرزا رو شروع میکنه گسترش دادن، از شرق تا هند و تا سند و از غرب به دانوب و از جنوب به نیل و به مصر و همینطوری که داره پیشروی میکنه به سمت غرب، سکاها رو دارن هل میدن که برن عقب تا دانوب. تو اون مسیر بیزانتیوم رو هم از یونانی ها میگیرن و وصلش میکنن به قلمرو وسیع امپراتوری هخامنشی، میشه بخشی از استان، از ساتراپی اسکودرا. این انگار اولین حمله موفقیه، اولین فتح سرزمینیه که امروز به اسم استانبول میشناسیمش. روی سنگ مقبره داریوش هم در نقش رستم اینم جز فتوحاتش نوشته که بله من اینجا رو گرفته و مدتی در قلمرو هخامنشیان هست. بعد یونانی‌ها البته پسش میگیرن، هم اونجا رو پس میگیرن، هم دیگه ایران رو از کنار دریای اژه و مرمره دور میکنن. بیزانتیوم میشه دولت شهری در قلمرو امپراتوری یونانی ها دوباره. بعد چند بار حمله های دیگه هم میشه و اینا، از اینا دیگه رد بشیم برسیم به جایی که رومی ها میان میگیرنش. از حدود 200 سال قبل از میلاد دیگه بیزانتیوم یک دولت شهر مستقل نیست، میفته دست روم، اول جمهوری روم و
بعدم که جمهوری میشه امپراتوری، دست امپراتوری رومه. از اونجا برای نزدیک 500 سال، 5 قرن، بیزانسیوم یک شهر بندری در دل امپراتوری روم، در مسیر تجارت غرب و شرق، امنیتی و رونقی و جمعیتی و از مرکز امپراتوری هم دوره. این بالا پایین شدن‌ها و رفتن آمدن‌های امپراتورها خیلی اثر بدی روش نداره و پایه و اساسش همون بندرشه. هست تا اوایل قرن چهارم امپراتوری روم به بحران خورده. خیلی هم بزرگه، خیلی وسیعه. هر گوشه‌ای هم یه کسی میگه امپراتورم. امپراتور جدید روم هم کنستانتینه که مسیحی شده، یعنی میگه مسیحی هم اولین امپراتور رومه که مسیحی شده و حالا مسیحی شدنش هم خیلی داستان داره و اینا. ایشون میگه که من پایتخت رو بخوام ببرم قسطنطنیه. پایتخت رو که از روم بوده، از اسم امپراتوری هم روم دیگه، نه اول شهروندان روم بودن. پایتخت رو که اونجا بوده میگه نه دیگه اینجا نباید باشه، پایتخت باید بره قسطنطنیه، همون استانبول امروز. چرا؟ توی یه ویدیو دیگه قصه‌اش خورده گفتیم قرن 4 هرچی رونق و آبادی و اینا در امپراتوری هست تو شرق امپراتوری جمع شده. فرصت هرچی دارن، امکان پیشرفت هرچی هست در شرق امپراتوری بیشتره. ضمن اینکه تهدیداشون هم اینجا بهش نزدیکترن و میتونن کنترلشون بکنن. گفتن یعنی خلاصه هم به نظر تجارت و وضع و رونق و اینا خودش بهتره، هم دسترسیش به زمینهای کشاورزی و عایداتمون بیشتره، همین که به دشمنا مسلط تریم از اینجا تا اینکه اون ته دل روم بخوایم بریم. رومی که حالا از دریا دوره، از مسیر اصلی تجاری دوره و امنیت و جمعیتش رو هم داره کم کم از دست میده. اینا باعث شده بود استانبول یا قسطنطنیه گزینه بهتری بشه. حالا خلاصه همه اینا باعث شد آقای کنستانتین مرکز امپراتوری رو از غرب آورد به شرق و حالا باید این قسطنطنیه رو یه طوری می ساختن که سزاوار جانشینی روم شکوهمند باشه. بعد گفتیم مسیحی هم شده بود، خودش مسیحی شده بود، حالا اصلا شاید واقعا مسیحی شده بود به عنوان یک برگ برنده‌ای برای اینکه بتونه در جنگ‌های داخلی پیروز بشه. سالهایی شده بود که در اون سرزمین پهناور روم هر گوشه یه ژنرالی میگفت من امپراتورم، همش در جنگ داخلی بودن. این اومد گفت آی من خواب دیدم این علامت صلیب رو اگه با خودمون ببریم تو جنگ برنده میشیم. بعضیا میگن نه این قلباً مسیحی نشده بود، داشت استفاده ابزاری میکرد مثلا تا آخر زندگیش. حالا ما واقعا کاری نداریم مثلا معنی این حرف چیه، کی میتونه بگه کی قلباً مسیحی شد نشد. تهش چیزی که مهم بود وقتی پایتخت جدید رو داشتن میساختن، مهم بود که فاز مذهبی داشته باشه، چون دیگه امپراتور مسیحی شده بود. این مذهبی که قبلا ممنوع بود در امپراتوری الان دیگه ممنوع نبود و حالا بعداً میشد دین اجباری همه دیگه از یه جایی. توی ویدیو تاریخ جدایی روم و اینا یه خورده درباره این موضوعات صحبت کردیم. بعد خلاصه اینو که گفتن این شهر میخواد بشه مذهبی بسازیمش. نگهبانان این شهر حضرت عیسی، حضرت موسی، مریم مقدس، اینا نگهدار این شهر هستن. عصای موسی و صلیب مسیح و یه تیکش و اینا رو آوردن به این شهر جدید و از اون موقع دین یک پایه مهمی شد از هویت شهر استانبول، شهر قسطنطنیه. الانم توی موزه توپکاپی اگه اشتباه نکنم این عصای موسی الان در موزه توپکاپی هست، یا حداقل یعنی یه چوبی هست میگن این عصای موسی است و خب در اعتبار و سندیتش هم حرف بسیاره. دیگه چی کار کردن برای این فاز دینیش؟ میگفتن که روم چطوری بود که شهری بود که بر 7 تپه بنا شده بود مثل اورشلیم. استانبول هم همینه. استانبول هم شهریه با 7 تپه مقدس، یعنی پرچمش در آسمان ها بالاست. بعدم رو هر تپه یک کلیسا یه چیزی ساختن که قداستش رو نشون بدن و خلاصه اینطوری جلوه دینی بهش دادن. منتها فقط دینی نیست، یک شکوه و عظمتی هم داره، یه نمایشی هم باید از قدرت امپراتوری و شکوه امپراتوری باشه. شهری که برای تجارت ساخته شده، تو مسیر تجاری، پس روش به دریاست. خیلی ها از دریا میان واردش میشن. مهمه براشون که از دریا چطوری دیده میشه این شهر. از تنگه بوسفور، از دریای مرمره وقتی کشتی‌ها را به سمت شهر میان چطوری میبینن پایتخت امپراتوری روم رو. کلیسای ایاصوفیه یا الان مسجد ایاصوفیه است، کلیسای حکمت مقدس، حکمت الهی. این رو روی تپه اول یه طوری ساختن که کشتی‌ها بهش دید خوب داشته باشن. حالا الان که مسجد شده و مناره و اینا هم داره، ولی اون موقع هم که فقط بازیلیکا بود میتونستن از دریا این رو خوب ببینن.
اینا رو داشتن تو شهر میساختن، نشانه های مذهبی رو داشتن روش مانور میدادن. از اون طرف یه نشونه هایی از یونان باستان هم با خودشون آورده بودن که بگن ما به همون امپراتوری وصلیم، ما ادامه همون امپراتوری هستیم، امپراتوری که پگانیست بود یه زمانی، چند خدایی بود. برای اینکه این هویت ساخته شده منتقل شده نسلا در نسلشون دچار گسست نشه. واقعا میگن که یه همچین دیدی داشتن و میبینیم هم که کلن این پیوستگی در استانبول هست و همه جا نیست، تو همه شهرهای دنیا واقعا این نیست. برای خود منم این خیلی جالب بوده همیشه که در استانبول یادمانهای گذشته رو نگه داشتن. عثمانی‌های مسلمون اومدن تو دل جنگ‌های صلیبی هم بوده قسطنطنیه استانبول قرنها، و بعدن عثمانی‌های مسلمون اومدن مال بیزانس رو خیلیاش رو نگه داشتن، اونا هم نگه داشتن با اینکه دین داشت عوض میشد، از پگانیسم از چند خدایی داشتن میرفتن تو فاز یکتاپرستی و مسیحیت چرخش بزرگی بود. دین و زبان هر دو عنصر هویت بخششون داشت عوض میشد، یعنی پایتخت از یه شهری که لاتین بود پگانیست بود اومده بود به یه شهری که زبانش یونانی بود، دین مردم جدیدش تازه داشت مسیحی میشد. این کار رو کردن و متصل نگه داشتن، کار پیچیده رو کردن، اون پیشینه تمدنی رو آوردن این طرف با خودشون و با اینکه کنستانتین خودش مسیحی شد، میگم میراث پگانیستی روم رو هم اینجا آوردن، مجسمه های خداهای یونانی رو هم از روم از جاهای دیگه منتقل کردن اینجا دور تا دور یه میدون هیپودروم، اگه باز اسمش رو درست بگم، یه جایی بود مثل کلوزئوم بود برای این پایتخت جدید، تقریبا مثل کلوزئوم بود، اون طوری بزرگ و اینا هم نبود البته، ولی یه جایی بود که یه سری از کارهایی رو که در کلوزئوم و کلوزئوم‌های روم می‌کردن، آمفی‌تئاترهای مختلف روم می‌کردن، می‌خواست اینجا هم انجام میدادن. تو این پایتخت جدیدم این مجسمه‌ها و سردیس‌های چهره‌های شناخته شده فرهنگ یونان باستان را آورده بودن گذاشته بودن، اون وسط مسابقه برگزار می‌کردن، مسابقه عرابه‌رانی برگزار می‌کردن و سعی می‌کردن یه چیزایی رو از فرهنگ اونجا منتقل کنن به اینجا. مجسمه هایی که از اونجا آوردن، یکیشون مجسمه فیدیاس بود، مجسمه هایی که آوردن مجسمه های مهمی بود، مجسمه جولیوس سزار، مجسمه اسکندر توش بود، بعدا مجسمه کنستانتین هم اونجا اضافه شد. یه ستون ماری بود از معبد دلفی با خودشون بردن، الان نیمتنه پایینیش توی استانبول هنوز هست. آبلسکی رو بردن از معبد دلفی دوباره انگار به اونجا منتقل کردن، یعنی داشتن اینجا رو روم جدید می ساختن. اسمش هم اول اصلا کنستانتین گذاشت نیو روم جدید، که البته نموند و بعداً به نام خودش خورد، شهرش کنستانتینوپل شد، شهر کنستانتینوپل، یا اونطوری که در عربی و فارسی میگیم قسطنطنیه. ولی این آقای کنستانتین و جانشینانش این شهر رو و روم جدید رو مسیحی و یونانی ساختن و توسعه‌اش دادن. بعد انقدر وضع امپراتوری اینجا دیگه خوب بود، گفتن که غذای مجانی میدیم، جیره غذای رایگان میدیم، مردم رو اینطوری کشیدن اینجا که بیان کار کنن و شهر رو بسازن، هم توسعه خود شهر اینطوری نیرو براش جور میشد، هم برای استحکامات دفاعیش. اینطوری این کارهایی بود که خیلی پروژه‌ای بود که خیلی نیرو میخواست، به زبان امروز واقعا پروژه‌های ساخت و ساز بزرگی دیگه. اینا رو با چه منابعی پیش می‌بردن؟ به اون مردمی که میومدن اینجا کار میکردن باید پول میدادن، غذا میدادن. میگن که این کارو کردن و از اون مزارع آسیای مرکزی که الان بهش نزدیک بود میتونستن بیارن و اینجا این کار رو راحت‌تر انجام بدن. دیوار ساختن برای محافظت از شهر. حالا خیلی دیوار نمیخواست، خیلی جاها دورش آب بود، فقط غربشه که راه به خشکی داره. تصورم این بود که جایی که باید ببندیم اونجاست. دیوارای این سمت خیلی باید مستحکمتر و خیلی بلندتر باید باشن و بودن نسبت به دیوارای اون سمت مرمره مثلا. در شهرهای دوره باستان خب انقدر اینا حمله میکردن، شهرهای همدیگر رو تخریب میکردن، روال این بود که دیوار بکشن. انگشت شمار شهرهایی پیدا میشدن که دیوار لازم نداشتن، میتونستن تکیه کنن به نیروی نظامی قویشون. فکر میکردن که نه دیگه نیروی دشمن تا روم که نمیتونه بیاد که، برای همین دیگه دیوار نداشت. ولی بقیه شهرها اکثرا دیوار لازم داشتن و داشتن. کنستانتین دستور داد دور استانبول هم از همون اول شروع کردن کشیدن و واقعا هم از قرن 4 تا قرن 15 این دیواران نگه داشت شهر.
یعنی بیش از 1100 سال شهر و مردمانش حفظ شدن درون دیوارها. 2 بار رد شد دشمن، 2 بار، یه بار 1204، یه بارم دیگه 1453. حالا داستانشو میگیم که چطوری این دیوار دفاعی ریخت یا تونستن در واقع رد بشن ازش مهاجمان. چون دیواری هم بوده، میگن هیبت دیوار یه طوری بود که آتیلا با لشکرش اومد دیوار رو دید منصرف شد، اصلا تلاش هم نکرد به شهر حمله کنه. آتیلا یکی از 10 فاتح بزرگ تاریخ، دیواری بود که از اولش که ساختن با دیوارهای دیگه فرق داشت. گات‌ها هم تا لبش اومدن برگشتن همون 378. الکی دیوار پرهزینه‌ای نبود، هم هزینه نیروی انسانی زیاد لازم داشت، همین که گرون بود واقعا. میگن اگر که اون موقع که ثروت و مصالح کافی در شرق بود دیواره رو نساخته بودن، دیگه هیچ وقت نمیتونستن از پس هزینه‌های ساختن چنین دیواری بر بیان. و اگه نمی ساختن چی میشد؟ اینایی رو که این دیوار نگه داشت کسی نمیتونست نگه داره. اینا پیشروی میکردن. مثل کی؟ مثل اعراب مسلمانی که زمان امویان اومده بودن شهر رو بگیرن، نتونستن بگیرن، نتونستن از این دیوار رد بشن. برای همینم به قسطنطنیه نرسیدن که اگه میرسیدن میتونستن برن توی اروپا هم پیشروی بکنن. همون قرن اول بعد از اسلام، اولین قرن اسلامی. یعنی این دیوارها احتمالاً هم امپراتوری رو و هم اروپا رو از حمله اعراب مسلمان، در برابر حمله اعراب مسلمان محافظت کرده. امروز هم یه بقایایی از یکی از لایه‌های این دیواره هست. البته از یکی از لایه‌ها دیواره، یه دیوار که نیست که، 3 لایه دیواره با عرضهای مختلف و راهرو و بینشون خندق، یه جاهایی رو خندق، پل و خیلی مفصل. ولی خلاصه هست یه رد و نشونی ازش جاهای مختلف شهر هست، ولی بیشتر اینا دیواریه که بعدتر ساخته شده و اضافه شده به اون دیوار قبلی و شده دیگه یک لایه، یک دیوار 3 لایه دفاعی برای شهر. یک سمت شهر یه همچین دیواری، از اون منم سمتای دریایی هم دیوار خیلی ساده تر، چون هم نیروی دفاعی دریاییشون قوی بود، هم از این طرف ارتفاع داشتن، مسلط بودن، عبور و مرور طول دریا رو میتونستن ببینن. بعدش هم از سمت دریا هر جایی کشتی نمیتونست بیاد پهلو بگیره، یه خورده کنترل بیشتری داشتن، خیالشون راحت تر بود، اونطوری تدارک دفاعی لازم نداشتن. منتها از نظر دریایی اون شاخ زرین یه خورده جای ضعیفی بود، دفاعش سخت تر بود. همون بندر طبیعی که گفتیم امتیاز ویژه‌شون بود، چیزی بود که چشم کنستانتین هم گرفته بود، یک بندر طبیعی بود و اینا، اون یه خورده خطرناک بود. یه سیستمی برای اونجا گذاشته بودن، یه زنجیری از کف آب رد کرده بودن که دشمن حمله کرد بکشن، مثل دروازه ورودی این آبراه بسته بشه مثلا، و چند بارم همین زنجیره کمکشون کرد و شهر رو نجات داد. در حمله دوم اعراب هم ازش استفاده کردن، یه سری کشتی‌های عربا رو اینطوری گیر انداختن. بعداً هم جلو روسا استفاده کردن و این سیستما واقعا خوب دفاع کردن از شهر. خرابم اگر شد مثلا اون دیواره، تا قبل از اومدن باروت و توپ و اینا با زلزله خراب شد، تو جنگ خراب نشد. یه سری آدم در دربار بیزانس، در دربار امپراتوری بیزانس، کلاً کارشون همین حفظ و نگهداری و تعمیرات دیوار بود، همیشه کاری پرهزینه و بعضی وقتا طولانی. بعد از یکی از حمله های صلیبی ها یه دوره بازسازی 50 ساله داشت. جریان حمله ها رو حالا بعداً میگیم، ولی در اثر این حمله دیوار به یه روزی افتاده بود که دیگه دروازه لازم نبود رد بشه، رو همون دیوار میتونستن رد بشن بیان توی شهر. چون گفتیم دیوار حالا دروازه هم داشت دیگه، شهر کلی دروازه داره و این دروازه ها هم دروازه های تاریخ سازی هستن. 2 تاشون مخصوصا دروازه طلایی و دروازه آدریانوپل. دروازه طلایی اونیه که بارها امپراتوری های بیزانس بعد از اینکه در جنگ ها پیروز می شدن می اومدن از این دروازه رد می شدن. خیلی عبور شکوهمندانه‌ای داشتن. اینجا یه طاق رومی داشت و نقش و نگارای طلایی داشت و بر همین هم میگفتن دروازه طلایی. یه جای محوطه‌ای هم درست کرده بودن پشت دروازه که امپراتوری که داره پیروز از جنگ برمیگرده، قبل از اینکه وارد شهر بشه یک مکث پیروزمندانه‌ای بکنه و یه دوری بزنه و بعد بره توی شهر.
یکی از صحنه‌های معروف تاریخی که تعریف میشه مال زمان ورود هراکلیوسه در 629 میلادی، وقتی ارتش ایران رو شکست داده و داره وارد قسطنطنیه میشه. ارتش ایرانی که شکست خورده از امپراتوری بیزانس کیه؟ ارتش خسرو پرویزه. بریم سراغ نگاه ایرانی ها به قسطنطنیه. ایرانی‌ها قسطنطنیه رو در 626 محاصره میکنن در جریان جنگ‌های 23 ساله خسرو پرویز و بیزانس. 626 زمانی که اسلام هم آمده، پیغمبر اسلام هم زنده است و مسلمان‌ها هم در حال فتوحات هستن، البته همچنان در عربستان، در خود شبه جزیره هنوز بیرون نیامدن. و از این طرف ساسانی‌ها در اوجن. ساسانی‌ها بزرگترینی هستن که بودن، در بزرگترین حالتشونن از جیهون تا نیل. کشتی‌های ایرانی برای اولین بار بعد از خشایارشاه به آبهای اژه انداخته میشن. خسرو پرویز پادشاهی داره که دوران بسیار با شکوهی داره توش و البته خب میدونیم آخرش هم شکست و نهایتاً زوال شاهنشاهی ساسانی هم زمان خسرو پرویز. ولی تا قبل از اون خسرو پرویز در 3 دهه داره در 3 قاره می جنگه تا شکستش نهایتاً پایان جنگ‌های 700 ساله ایران و روم میشه. به یک معنی جنگ‌های سر کنترل جاده ابریشم، سر کنترل این شبکه پیچیده‌ای از مسیرهای زمینی و دریایی و شهرهای مهمی که توی این محدوده هستن که یا از ایران رد می شدن یا از بیزانس. کمتر می شد مثلا یک کاروان تجاری از مسیر استپ‌ها بیاد بره. کار آدم تجاری نه، کار تاجر نبود این کاروان نظامی اون مسیر رو میرفت. آتیلا میرفت، مغول میرفت، کاروان تجاری اونجا نمیرفتن. کاروان تجاری مسیر آبی رو میرفتن و مسیرهای خشکی که تو این امپراتوری‌های ایران و بیزانس بود. تا اینکه مثلا سر یه شهری درگیری زیاد میشد، شهر ناامن میشد، کاروانا دیگه اونجا نمیرفتن، یه مسیر دیگه کنارش باز میشد، اون مسیر رو میرفتن. جنگ و درگیری ایران و روم هم سر همین مسیرها بود و حالا اینطوری هم نیست که بگیم مدام و پیوسته در جنگ بودن ها. در جنگ بودن ولی اینطوری نیست که همش داشتن همه جا با هم می جنگیدن. اینو بعدن ریز ریز باید بفهمیم چطوریه. مثلا شاهان ایران و روم پدرخوانده بچه های هم می شدن. امپراتور روم گفت یزدگرد رو می کرد پدرخوانده پسر خودش. به چه درد میخورد پدرخواندگی؟ به این درد میخورد که وقتی که مرد اون امپراتوری روم، یزدگرد نامه داد به سنای روم که حق این بچه رو نخوریم، من بالا سرشم، پادشاه ایران. یعنی روابط ایران و بیزانس رو من متوجه شدم که خیلی بیشتر باید بخونم تا یه تصویر درستری داشته باشم وقتی میخوام دربارش صحبت بکنم. وقتی میگیم جنگ‌های 700 ساله معنیش این نیست که مدام در حالت جنگ با هم دیگه هستن در طول این سالها و رابطه‌ای جز درگیری با هم دیگه ندارن. نه، داشتن. برای همینم وقتی که خسرو پرویز میخواست به قدرت برسه از بیزانسیا کمک گرفت و بیزانسیا کمکش کردن که بهرام چوبینه رو بکشه پایین از تخت شاهی. یا وقتی امپراتوری بیزانس مرد، خسرو پرویز یکی رو علم کرد از ایران که این بشه جانشین امپراتور روم و جنگ‌های خسرو پرویز و بیزانس هم از همین نقطه شروع میشه و 23 سال از اینجا می جنگه. میره خسرو پرویز، میره سرزمین میگیره، به ایران ساسانی اضافه میکنه، از بیت المقدس اورشلیم تا اسکندریه تا پشت دروازه های قسطنطنیه. نزدیک قسطنطنیه که میشه یک اتحادی درست میکنه با یکی از قبایل کوچنشین قفقاز، آوارها، با هم میرن سمت قسطنطنیه. نقشه اینه که آوارها از دریا بزنن، اینا از خشکی بزنن. سال 626 زمانی که گفتیم اسلام هم داره در عربستان گسترده میشه، نیروهای خسرو پرویز میرن از این ور تا تنگه بوسفور خودشونو میرسونن، از اون ورم آوارها با کشتی میان و قسطنطنیه محاصره میشه. محاصره کامل میشه برای 10 روز. 10 روز محاصرهش میکنن. یه خورده داستانش گنگ، یه مقدارم پیچیده است ولی موفق نمیشن. هم هماهنگ نبودن احتمالاً، هم میگن طوفان شد تگرگ شد اینا، هم هراکلیوس طغه بازی میکنه، انگار یه نامه ای از خسرو پرویز رو لو میده یا
شاید هم نیروهای نظامی ایران میگن اصلا انگیزه دیگه نداشتن. 18 سال از شروع جنگ گذشته بود، نسل عوض شده بود. اینایی که الان وایساده بودن تو تنگه بوسفور و قسطنطنیه رو محاصره کرده بودن، اینا اول جنگ به دنیا اومده بودن، انگیزه پدرانشون رو برای دیگه فتوحات و اینا نداشتن. همه این دلایل هست و هنوزم درباره‌اش صحبت و منم اصلا حتی انقدی نمیدونم که بگم این مثلا به گوشم جالبتر میاد یا درست‌تر میاد. هیچی نمیدونم اینا رو، فقط میدونم که این توضیحات مختلف رو میدن دربارش. و در کنار همه اینا اینم میگن که نیروی دریایی بیزانس هم خیلی مجهزتر و آماده تر از نیروی دریایی حمله کننده ها بود و دیوار قسطنطنیه هم سدی بود که به این راحتی ها نمیشد ازش گذشت. این شد که این محاصره بدون اینکه اینا بتونن به شهر حمله ای بکنن شکست خورد و بعد از همینجا شکست سپاه ایران شروع شد، در حالی که ایرانی‌ها رفته بودن مرزا رو برسونن به حدود زمان هخامنشیان. ورق برمیگرده و بیزانس تقریبا همه شهرهایی رو که ایران گرفته بود پس میگیره و ایران هی میره عقب‌تر و عقب‌تر و عقب‌تر تا اینکه دیگه یکی از مهمترین جنگ‌ها در نینوا اتفاق میفته 627 و بعد از همین جنگ هراکلیوس امپراتور بیزانس که الان ایران رو شکست داده پیروزمندانه برمیگرده به قسطنطنیه، از دروازه طلایی رد میشه و اون رژه معروفی رو که گفتیم میره. یعنی بیزانس به سرزمین هایی که از دست داده بود برمیگرده، ولی این دیگه برگشتنی نیست که مثل قبل جاش سفت باشه. به قول تام هالند میگفتش که این برگشتن بیزانس مثل برگشتن فرانسویا بود به ویتنام بعد از جنگ جهانی دوم. برگشتن به سرزمینی که برای مدتی از دست داده بودن، ولی خیلی کم اعتبار و خیلی ناتوان. و دیگه الان که برگشتن قدرت‌های جدیدی این اطراف هستن که زورشون به بیزانسیا میچربه توی این منطقه. حداقل تو این منطقه دیگه میچربه. این مناطقی که در شامات و فلسطین و سوریه امروز و اینها هست، اینا میفته همونطوری که میدونیم به زودی دست عرب‌های مسلمان. از همینجا بریم سراغ نگاه عرب‌ها به قسطنطنیه. ایرانی‌ها رو گفتیم جزو ناکامان بزرگ رسیدن به قسطنطنیه بودن. یک ناکام دیگه هم اعراب بودن. اعراب 2 بار قسطنطنیه رو محاصره کردن و از دیوار نتونستن رد بشن. خیلی هم گرفتن قسطنطنیه براشون مهم بود. یه حدیث از پیغمبر میگفتن که گفتار مسلمان‌ها قسطنطنیه رو فتح خواهند کرد و خیلی انگیزه داشتن و خیلی روحیه داشتن و اینها. یه بار همون زمان معاویه حمله میکنن. دقیقا نمیدونیم کی و چقدر طول میکشه و اینا، ولی زمانی که هنوز آدمایی که با پیغمبر بودن و دیدنش و اینا زنده هستن و تو همین سپاه هستن. یکیشون همون ابو ایوب انصاری همونجا میمیره، قبرش در استانبول الان. یعنی اینقدر به زمان پیغمبر نزدیکیم. مسیر فتوحات عربو که نگاه کنیم خیلی جالبه، خیلی شبیه همون مسیر فتوحات خسرو پرویزه در شامات و در شمال آفریقا ولی خلاصه اینا رو از بیزانس میگیرن. از همون نبرد یرموک که توش خالد ابن ولید میاد شامات رو از بیزانس میگیره، شاماتی رو که بیزانس هم تازه از ساسانی گرفته بود میگیره، دیگه میمونه اینجا دست عرب و دیگه بیزانس هیچ وقت نمیتونه پسش بگیره. بعدم همین میره برای اسکندریه و برای مصر و در شرق مدیترانه هم به سمت قسطنطنیه. این واقعا خیلی شبیه مسیری که خسرو پرویز رفته بود. مصر رو مخصوصا وقتی از دست میده بیزانس خیلی ضربه بزرگیه. زمانی که به خسرو پرویز ساسانی هم در برابر اونم شکست خورد خیلی بزرگ بود. وقتی که به امویان و معاویه هم مجبور شد واگذارش کنه همینطور بود. بیزانس گفتیم برای ساخت و ساز به مردم غذای مجانی میداد. یه بخشی از این غذا و گندم اینا از مصر میآمد و وقتی که ندادن وقتی که دسترسی نداشتن دیگه به مصر نمیتونستن بدن و وقتی نمیتونستن بدن جمعیت کم شد، نیروی کار کم شد، پروژه ها خوابید به زبان امروز و برای شهر ضربه خیلی سنگین و بزرگی بود. در طول 1 قرن بعدیش پروژه بازسازی و ساخت و سازی نمیبینیم دیگه توی قسطنطنیه. ولی خلاصه سپاه معاویه موفق نیستن در محاصره استانبول. گفتم زمان دقیقش و طولش و اینا رو دقیقا نمیدونیم، ولی میدونیم که موفق نیستن. یه گوشه اینا مستقر شده بودن که هر وقتی شرایط مناسب بشه حمله‌ای بکنن. یه حمله هایی هم میکردن ولی واقعا نمیتونستن مؤثر حمله کنن برن بگیرن، نه اونا میتونستن یه طوری اینا رو بزنن کلا تارومار کنن.
تا اینکه یک کشف علمی کردن انگار بیزانسی‌ها که به کارشون آمد. یک ماده‌ای پیدا کرده بودن بهش میگفتن آتیش یونانی، گریک فایر درست میکنه. اینو میریختن رو آب، آب آتیش میگرفت. بعد دیگه نیروی دریایی اینو چیکار میتونست بکنه؟ هر آتیش رو با آب خاموش میکردن و با این اختراع تونستن اعراب رو هل بدن عقب. بعد از 50 سال که داشتن همینطوری پیشروی میکردن، میرفتن جلو جلو جلو، پیشروی اعراب متوقف شد و دیگه به سمت اروپا نتونستن برن و این محاصره شکست خورد. این محاصره شکست خورد. 40 سال بعد دوباره امویان خیز برداشتن برای گرفتن استانبول. باز دوباره وقتی که بیزانس ضعیفتر شده، در جنگ‌های داخلی هم درگیره. این بار هم محاصره دو طرفه، زمینی، دریایی، ولی این بار هم تونستن بیزانسی‌ها از شهر دفاع کنن. این بار هم زنجیری رو که توی آب بسته بودن در شاخ طلایی اونو کشیدن، راه کشتی‌ها رو بستن، و هم از این طرف اون فن آتیش زدن دریا رو دوباره زدن. آتیش یونانی رو انداختن به جون کشتی‌های عربی توی بوسفور. کشتی آتیش میگیره، کشتی که پشتشه نمیتونه تو اون عرض کم تنگه دور بزنه برگرده فرار کنه، اینا میگورن تو هم و خلاصه با همین تکنیک، با همین فن تونستن دفاع کنن از شهر. ما الان میفهمیم که خب احتمالاً نفت میریختن روی آب، مثلا آتیش میزدن دیگه، ولی اینایی که اون موقع میدیدن میگفتن این کار خداست، این معجزه است حتما. مخصوصا که همینطوری هم که نمیرفتن پیت نفت بیارن خالی کنن تو آب، یه چیزایی درست کردن، سر اژدها اومده بود بالا، آتیش از دهن اژدها میومد بیرون. بعد آتیشه که میومد بیرون یک صدای قرشی هم میگن میداد، شکل و شمایلش هم عجیب غریب، صداش هم اینطوری، واقعا حالت سلاح مرگباری داشت که حتما جا خوردن و خیلی هم از وحشت احتمالاً ضربه خوردن. میگن این نفت خامی بوده که احتمالاً بیزانسی ها در کریمه بهش دسترسی داشتن، با توصیفاتی هم که از مدل آتیش گرفتنش هست همخونی داره. میگن رو آب میمونده و اینها. منتها اون موقع گفتن که ببین این نشون دهنده اینه که خدا با ماست، خدا با ارتش بیزانسه. بعد برای اینکه این باور رو تشدیدم بکنن، یک شمایلی از مریم مقدس هم انگار می آوردن از رو دیوار رد بشه که آره محافظین شهر دارن ازش حمایت میکنن. خیلی پروپاگاندای مذهبی قوی پشت قصه آورده بودن. این طرفی هم توی جنگ به مشکل خوردن از این نظر، به خاطر اینکه اینا هم با جهانبینی جنگ علیه کفار و دشمنان خدا و اینا رفته بودن و مغلوب یه همچین تکنولوژی و چیز خارق العاده شده بودن و اینا هم رفتن برگشتن که خب چرا ما دچار یه همچین عذابی شدیم؟ شاید خدا دیگه با امویان نیست. میگن که امپراتوری اموی بعد از این شکست مشروعیتی رو که داشت تا حد زیادی از دست داد و بیزانس بعد از این پیروزی تونست اون جایگاه متزلزلش رو یه مقداری برگردونه به خودش و یه دوره پایداری داشته باشه، یه مشروعیت دینی هم دوباره برای خودش دست و پا بکنه. فقط هم این دست خدا و آتیش یونانی و اینا نبود. ارتش اموی درگیر زمستون خیلی سختی هم شد، زمستونی که با محاصره اول قابل مقایسه نبود. برنامه ریزی تدارکاتیشون هم کامل نبود، درست نبود. درگیر قحطی و همهگیری و اینا هم شدن. زلزله هم اومد، در سوریه زلزله اومد، در دمشق که پایتخت امپراتوری بود زلزله اومد. امپراتور اموی هم مرد، سلیمان ابن عبدالملک در خلال این جنگ مرد، یعنی در میدان نبرد هم نمرد، در دمشق در بستر بیماری مرد. یعنی امپراتوری که دستور حمله داده بود الان از مریضی مرده. دیگه اینایی که دنبال این بودن که ببینن دست خدا کدوم طرف این ترازو داره کار میکنه، همه مواد لازم رو داشتن که نتیجه گیری و تحلیل کنن که خب ما که واقعا با ارتش بیزانس درگیرم نشدیم هنوز اینجا، که ما اصلا درگیر حوادث طبیعی شدیم و داریم به این نیروهای پنهان میبازیم. توضیح منطقی واسه اون قصه آتیش و اژدها و اینا هم که نداشتن. این ارتشی که همش فکر میکرد داره به جنگ کفار میره و پیامبر بهش وعده پیروزی داده و اینا،
این بابت این شکست خیلی هزینه بیشتری داشت میداد تا مثلا یک شکست در میدان نبردی. مشروعیتشون رفت زیر سوال و یه خورده‌ای برای امویان گرفتاری آورد و همونقدر البته از اون ور برای بیزانس خوب شد. تو این محاصره بیزانسی‌ها متحدم داشتن، تونسته بودن با یکی از دشمنهای دیرینشون در شمال یعنی بلغارها متحد بشن. اتحادی که البته میگن خیلی از سر عشق و محبت به بیزانسیا نبود. بیزانس اصلا در دوران اوج قدرتش نبود. بلغارها هم به راحتی میتونستن در جنوب دانوب بیان و مستقر بشن. منتها اعراب داشتن میومدن جلو و بلغارها فکر کردن که بهتر کمک کنن این دیوار دفاعی قسطنطنیه جلوی اعراب سر جا بمونه، سد دفاعی سر جاش بمونه که اینا خودشون خط مقدم مبارزه نشن، در لایه دوم مشغول دفاع باشن که تهدیدهای حمله های احتمالی آینده اعراب هم برسه به بیزانس ها، به بلغارا نرسه، یه جور دیوار دفاعی برای خودشون ببینن اینا رو. اتحادی که البته اتحاد دینی هم بود، اتحاد مسیحی ها بود در مقابل مسلمون ها. از همینجا بریم سراغ داستان جنگ های صلیبی، جنگ های صلیبی چهارم و اولین شکست دیوار قسطنطنیه. تا اینجا بیشتر تلاش‌های ناموفق رو دیدیم، اما 2 بار در طول تاریخ هست که دیگه خیلی واضح میگن دیوارهای قسطنطنیه از پس مهاجم‌ها بر نیومدن. دومیشو بیشتر شنیدیم، فتح استانبول به دست عثمانی، سلطان محمد فاتح در 1453 از مهمترین سالهای تاریخ جهان. اما 300 سال قبلش هم یه بار شد که دیوار امپراتوری از پس مهاجمان بر نیومد در جنگ‌های صلیبی. منتها شهری که مسیحی بود نه به دست مسلمون ها که اتفاقاً به دست مسیحی ها فتح شد. در جنگ هایی که قرار بود جنگ مسیحی ها باشه در اتحاد با هم علیه مسلمون ها که برن سرزمین های مقدس رو پس بگیرن، ولی یه جایش استانبول قربانی شد. جنگ های صلیبی وقتی شروع شد اتحاد کلیسای شرق و غرب بود در مقابل ترکان سلجوقی که یک بخشی از امپراتوری بیزانس تا بیت المقدس رو گرفته بودن. منتها خب هر کسی با یک انگیزه‌ای، هر قدرتی با یک انگیزه‌ای سپاهش رو انداخته بود به سمت میدان مبارزه، به سمت آسیای صغیر. اینطوری نبود که یک مرکز فرماندهی مشترکی وجود داشته باشه، یه فرمانده واحدی بخواد نیروهای نظامی رو هدایت کنه، هدف گذاری بکنه. امپراتوری بیزانس میخواست که خب زمیناشو پس بگیره، فکر کرد از مسیحی‌ها کمک بخواد جنگ رو بکنه، جنگ مسیحیت علیه اسلام، بعدم زمیناشو پس گرفت هر کسی بره دیگه لابد. بقیه فرماندهایی که اومده بودن هر کدوم می‌خواستن واسه امپراتوری خودشون یک ثروتی جمع کنن ببرن. اینه که این قرن‌های 11 و 12 خیلی ترکیه امروز، آسیای صغیر، آناتولی خیلی شلوغ پلوغ و خیلی پرتلاطمه. یه مدت مسلمونا میگیرن پیشروی میکنن، یه مدت مسیحی‌ها میان پیشروی میکنن میگیرن، که پادشاهی‌های کوچیک کوچیک دوباره درست میشه، دوباره میان اینا میزنن، تجارت به هم خورده، اوضاع امپراتوری بیزانس خوب نیست، ضعیف شده، راه‌های تجاری ناامنه و واقعا زندگی امپراتوری بیزانس وابسته است به این وضعیت. و وقتی که اینطوری میشه بیزانس ضعیف میشه، امپراتور نیاز به کمک داره، نیاز داره بره سراغ خارجی‌ها. یه کسی که میخواد امپراتور بشه میره ونیز، به صلیبیایی که اونجا جمع شدن میگه که میخوان کشتی مثلا از ونیزیا بگیرن برن حمله کنن، میگه که شما قبل از این که برین به سمت سرزمین‌های مقدس که میخواین برین اونجا رو بگیرین، بیاین کمک که من کنین که من امپراتور بشم. من امپراتور که بشم، هزینه‌ش هم هرچی باشه ما در خدمت شما هستیم. خلاصه ونیزیا هم حمایت میکنن، میگن بریم با کشتی اینا قبول برن مصر، از مصر خودشون رو برسونن به اورشلیم. اما ونیز یه قراردادی قبلترش با مصریا بسته بود که اجازه نده کشتی از ونیز بره و حمله کنه به مصر. این امپراتور، یعنی مدعی امپراتوری بیزانس که پیشنهاد میکنه، ونیز میگه خوب شد، ما هم سر اون قرارمون با مصریا میمونیم، مسیرمون هم دیگه مستقیم از ونیز نمیریم به مصر، میریم ونیز قسطنطنیه، بعد از اونجا میریم به سمت سرزمین‌های مقدس، کاری با مصر نداریم. ضمن این که اینا ما قبلا اختلاف خوردیم با بیزانس و اینا ما رو از تجارت در اونجا منع کردن، ما رو انداختن بیرون. این جدیده که بهش کمک میکنیم که امپراتور بشه، دوباره مسیر تجارت اونم باز میشه، میریم. فقط گفتن که ما پول نداریم برای کشتی‌ها.
خلاصه یه معامله‌ای شد که هم صلیبیون و هم ونیزیا و هم این امپراتور مدعی همه توش احساس کردن که خب میتونن با هم دیگه کار کنن و میریم اونجا و به خزانه میرسیم و پول برمیاد و اون امپراتور هم پول همه رو میده دیگه، پول ونیزیا رو میده، پول صلیبیا رو هم میده. با صلیبیون را افتادن به سمت قسطنطنیه. میرسن به قسطنطنیه، یه نردبونای بلندی برده بودن با خودشون که با اون نردبونا برن از دیوار بالا. میرن بالای دیوار رو، مقاومت چندانی هم نمیشه. یه سری از محافظین دیوار تصورشون این بود که خب اینا که مسیحیان با پرچم و صلیب و اینا اومدن، اینا دشمن نمیتونن بشن دیگه، دشمن مسلمونه، اینا که دشمن نیستن. اینا میان تو ولی میرن راحت شهر رو میگیرن. شهر رو گرفتن و بزرگوارم شد امپراتور رو گفت دیگه عزیزان دست شما در نکنه، تا اینجا آمدین، خیلی زحمتتونم شد، من میرم اون طرف دیوار پولو برمیدارم میارم که حساب شما رو هم بدیم، مدیون شما هم نباشیم. میره اونور دیوار تو شهر تاجگذاری میکنه، میشه امپراتور. اینا صلیبیون هی وای میسن این ور دیوار، میبینه خبری از این نشد، گفت آقا این پول ما رو نیاورد، هی صدا و پیغام و اینا، ولی صدا و پیغام به جایی نمیرسه، به خاطر اینکه اون بزرگوار دیگه پول اینا رو نمیده، چون پولی نداره که بده. تاجگذاری رو کرده بود، رفت سر صندوق دید پولی در کار نیست، صندوق خالیه. صلیبیون که هیچی، اون ونیزیا هم که کشتی ساخته بودن، هزینه کرده بودن، هیچی. الان طلبکار و طلبکار با هم بالا سر بدهکارن و بدهکارم دستش خالی. چه کنیم؟ بیفتیم به جون شهر. میشه تصور کرد که دیگه چه بر سر شهر آوردن. در 3 روز آنچنان غارت کردن شهر رو که میگن بعد از رفتنش دیگه قسطنطنیه هیچ نشانی از اون عظمت و ثروت و شکوه و جذابیت پایتخت امپراتوری روم نداشت. هم شهر رو تخریب کردن و غارت کردن، هم کشتار بسیار وسیعی راه انداختن. اصلا یه پادشاهی هم خودشون درست میکنن، امپراتوری لاتین، یک امپراتوری که صلیبی ها یعنی ونیزی ها و فرانک ها و اینا پشت دیوار قسطنطنیه که بودن، نقشه تشکیلش رو کشیده بودن و درستش کردن و یک دوره تسلط دارن اینا بر قسطنطنیه، دوره ویرانی و آشفتگی و فقر شهره. شهری رو که بسیاری از مردمانش باسواد بودن، مهاجمین بیرحم و بیسواد با نام و یاد خدا اومدن و هم کشتار شدیده، هم تخریب و آتش زدن و دزدی و چیزهایی که غنیمت میبرن از اونجا. مجسمه هایی که تو ونیز هست، یه سری مجسمه هایی که بردن ونیز، بعد از اونجا بردن فرانسه، زمان ناپلئون بردن پاریس، بعد دوباره نمیدونم برگشته کجا، خیلی داستان پیدا کرد. منتها اصل قصهش اینه که این دفعه یه دفعه که یک کسی تونسته فتح بکنه استانبول رو، یک اتحادی از ونیزی ها و فرانسوی هایی که توی ارتش‌های صلیبی بودن، این شهری رو گرفتن که برای ونیزیا خیلی مهم بود. بخش اصلی تجارت ونیزی ها و درآمدشون از بندرهای قسطنطنیه بود. ونیزی هم میدونیم دیگه، اینا در ادامه مسیر راه ابریشم از شرق مرمره به غرب مدیترانه دارن تجارت میکنن. مسیر آبی ورود به اروپای غربی رو اینا آباد کردن و در طول جنگ‌های صلیبی هم مدام در رقابت و کشمکش هستند با تاجرهای دیگر ایتالیایی، با جنوایی ها در همین مسیر. آخرش هم همین جنوایی ها که میان اینا رو عقب میزنن، میرن به بیزانسیا کمک میکنن. در واقع بیزانس، خانواده سلطنتی بیزانس، خانواده سلطنتی از بیزانس میان متحد میشن با اینا، یه دولت در تبعید درست میکنن، با اینا متحد میشن، میرن پایتخت امپراتوری رو پس میگیرن به کمک جنوایی ها و در قبالش امتیاز میدن به اینا. نیم قرن بعد از اینکه شهر رو از دست داده بودن دوباره بهش برمیگردن، به شهری که دیگه واقعا شباهتی به اون چیزی که ترکش کرده بودن نیم قرن پیش نداره، به شهر رسیدگی نشده، رها شده. میگن دیگه اصلا نیازی نبود از دروازه رد بشی وارد شهر بشی، خیلی از دیوارا ریخته بود و همونطوری مونده بود. اینجا یه جایی که شهر یک بازسازی اساسی میشه، دیواراش دوباره ساخته میشه. برای اینکه ساخته بشه پول لازمه، برای پول میان امتیاز تجارت رو تقسیم میکنن بین تاجران ونیزی، جنوایی، پول از اینها میگیرن و به کمک اینا شهر رو دوباره سرپا میکنن. رونق استانبول مال وقتی که جاده ابریشم رونق داره، جاده ابریشم که رونق نداره استانبول هم رونق نداره و برعکس. جلوتر هم میبینیم وقتی به قرن 14 میرسیم، آخرای قرون وسطا هستیم، جاده ابریشم رونقش کم میشه.
از جمله به خاطر اینکه امپراتوری مغول فرو پاشیده و امپراتوری مغول که مغول بودن، همه چیزایی که دربارشون میدونیم درسته، اینا حافظ امنیت جاده ابریشم هم بودن. با افتادنش امنیت و ثباتی که در امتداد جاده ابریشم بود از بین رفت. امنیت جاده کم شد، رونقش کم شد، در کنارش همهگیری طاعون هم بود که اونم البته گسترشش در امتداد جاده ابریشم بود و بعدم مسیرهای دریایی جایگزین پیدا شد و دیگه تاجرها شروع کردن دور زدن جاده ابریشم و دیگه مسیر زمینی چندان به صرفه زمانی و هزینه‌ای هم نبود. همین جاها میرسیم به دومین باری که فتح شد استانبول. ترکان عثمانی، سلطان محمد فاتح، کسایی که تونستن آرزوی دیرینه مسلمون ها رو برآورده کنن. این شاید معروفترین و مهمترین فتح تاریخ استانبوله. چیزی که معمولاً ممکنه شنیده باشیم اینه که شلیک توپ‌های جنگی عثمانی دیوار قسطنطنیه رو آورد پایین، که حرف خیلی دقیقی نیست، به خاطر اینکه آره دیوار رو توپ‌ها آورد پایین، منتها آورد پایین چون بیزانس سالها بود که دیگه نمیتونه از پس هزینه تقویت و نگهداری و تامین نگهداری دیوار بر نمی اومد. تجهیزات نظامیشون هم نمیتونستن تقویت کنن چون مسیر درآمدشون کم شده بود، تنگ شده بود، جاده ابریشم ناامن شده بود، چینی‌ها دنبال راه‌های آبی بودن و دیگه قسطنطنیه اون 4 راه جهان نبود. بیزانس ضعیف و ضعیفتر میشه، عثمانی از این طرف داره میاد تو، از یک بیلوکی اون وسط شروع کرده کم کم داره میگیره. از پس هزینه تجهیزات نظامی و جنگ و اینا هم برمیاد و در واقع عثمانی قبل اینکه قسطنطنیه رو بگیره عملاً همه امپراتوری بیزانس رو بلعیده، از همه طرف زمین‌های بیزانس رو گرفته. رو نقشه نگاه کنیم مشخص بیزانس یک نقطه شده در امپراتوری عثمانی، تقریبا فقط قسطنطنیه مونده و البته میتونست همین قسطنطنیه بمونه ها، یعنی معنیش نیست که بگیم فقط قسطنطنیه مونده بود حتما باید میافتاد، ممکن بود برای قرنها بمونه با توجه به جایگاه مذهبی هم که برای ارتدوکسا داشت، بدون اینکه هیچ اتفاق مذهبی خاصی در این شهر افتاده باشه، ولی چنان با مسیحیت ارتدوکس عجین شده بود که دست کمی از اورشلیم نداشت برای مسیحیان شهر. یعنی ممکنه ان حالا همونطوری که واتیکان موند ممکن بود که قسطنطنیه هم بمونه، ولی نموند و افتاد و شهر افتاد دست عثمانی‌های مسلمون. دیگه اون قداستش هم کم رنگ شد. چند سال قبلش هم عثمانی‌ها یه تلاشی کرده بودن که نشده بود، شهر هم محاصره کرده بودن و اینا، ولی جنوایی‌ها خیلی کمک کردن در دفاع از شهر، نتونستن اینا بگیرن، هرچند مثلا دیگه خراج میداد امپراتور بیزانس به سلطان عثمانی، ولی دفعه دوم دیگه همه جانبه حمله کردن. سلطان محمد قبلش هم رفته بود با جنوا و ونیز و مجارها و همه اینا جدا جدا بسته بود که حمله نخوام بکنن، بتونه نیروهاشو متمرکز کنه خودش روی قسطنطنیه. بعدم عثمانی‌ها خودشونو مسلط کرده بودن به ورودی به استانبول. این طرف دریای سیاه روملی فورترس درست کرده بودن، اسمشو گذاشته بودن The Cutter of the Strait، The Cutter of the Throat. خودشون هم از این طرف مستقر کرده بودن یه جایی در روملی حصار یا روملی فورترس که دو گلوگاه رو گرفته باشن، کاملا به عبور و مرور دریای سیاه مشرف باشن، نشه کسی بیاد و کمک بخواد بکنه به قسطنطنیه. کمک هم میخواد بیزانسی‌ها از کلیسای کاتولیک کمک میخوان این دفعه، ولی نمیشه. اولا کلیسای کاتولیک دیگه در نیمه قرن 15 اون قدرت قلب رو نداره که مثل 12 و 13 مثل قرون وسطا بیاد صلیبی‌ها رو جمع کنه و اینا بیان. فرانسه و بریتانیا خودشون از جنگ‌های 100 ساله دارن برمیگردن. هابسبورگ درگیر مجارستان و بوهمیاست. بعدم اختلاف کلیسای کاتولیک و ارتدوکس اونقدری هست که نمیشه با توجیه دفاع از مسیحیت بین اینها دیگه اتحادی درست کرد. کلا هم کلیسای کاتولیک قدرت و نفوذش کمتر شده. اینه که دیگه ونیزیا و جنوآیا هم که دوره‌های قبل آمده بودن کمک کرده بودن، امیدی دیگه انگار به آینده بیزانس ندارن. قدرت جدید رو عثمانی میبینن و چیزی که براشون مهمه اینه که منافع تجاری اینجا حفظ بشه و به نظر میرسه که با عثمانی بهتر حفظ میشه تا با بیزانس رو به زوال.
برای همین نمیخوان بیان مستقیم با همکار تجاری، شریک تجاری آیندهشون درگیر بشن، روابط تجاری رو به خطر بندازن. اینی که بیزانس تقریباً تنها میمونه در یک محاصره 50 روزه با سلاح‌های جنگی جدید که سلاح‌ها هم یه چیزیه که واقعاً داستانی داره. سلاح‌ها رو اونی که درستش کرده بود مجاری بود. اول رفته بود به بیزانسی‌ها پیشنهاد داده بود که بیاین این تکنولوژی رو بخرین، اینا به کارتون میاد. اونم می‌خواست بخره، پول نداشت. اینم میره تکنولوژی رو میبره به عثمانی میفروشه، سلاحو میده به عثمانی‌ها و عثمانی‌ها میدن 2 تا ازش میسازن و یه بارم میبرن یه جایی نزدیک مرز بلغارستان تستش میکنن و 70 تا گاو اینا رو بکشن و 10,000 مرد هول بدن و خلاصه میارن اینا رو پشت دیوار میذارنشون روبروی یکی از دروازه ها، 50 روز شلیک میکنن به دیوار قسطنطنیه تا اینکه بالاخره میریزه. این یکی از تاکتیکای حملهشون بود. یکی دیگه هم این بود که کشتی‌ها رو دیدن نمیتونن از شاخ طلایی ببرن جلو تو به خاطر اون زنجیرایی که بود و اینا. کشتی رو از خشکی، از مسیری که جنوایی‌ها قبلا گرفته بودنش، از اونجا میبرن از خشکی دور میزنن این زنجیره رو و میبرن تو. از محدوده‌ای که مال جنوایی‌ها بود، در واقع دست جنوایی‌ها بود، همون جایی که الان برج گالاتا و اینا میریم میبینیم هست در استانبول. و اینطوری از 2 طرف، از شمال و غرب تهدید میکنن شهر رو و بالاخره میندازنش. از این فتح ما گزارش فارسی داریم، یعنی یک کسی همون موقع به فارسی داستانشو نه داستان به جزئیاتشو نه، ولی پرس ریلیزشو تقریبا داریم. نامه سلطان محمد فاتح رو داریم به پادشاه ایران زمین، جهانشاه قراقایونلو، که به فارسیه. نامه سلطان محمد به فارسیه چون زبان دربار عثمانی فارسی بود. برای همین این نامه هم به فارسیه، به زبان فارسی اداره اون موقع تعریف میکنه که بله ما رفتیم و خلاصه همه رو اینجا تار و مار کردیم و بعد از 54 روز جنگ یکایک همشون رو به مالک دوزخ سپردیم و دیگه جای شما خالی، ما مسجد و منبر رو آوردیم به جای کلیسا و صلیب و اینها. اونم البته که نامه رو میگیره هم متوجه خطوط نامه میشه، هم متوجه بین خطوط نامه میشه که داره یه شاخ و شونه هم برای این میکشه، میگه که بله شما خسته نباشی و زحمت کشیدی، ما هم اتفاقا همین پیش پات بغداد و مدائن و اینا رو یارو کردیم، که یعنی شما هم خلاصه حواست باشه. مکاتبات اینا رو هم ببینین جالبه. خلاصه عثمانی‌ها شهر رو میگیرن و میگن ما ادامه رومیم. این خیلی جالبه برای من. سلطان محمد قسطنطنیه رو که میگیره اول میگه من سزارم، قیصر رومم، سزار روم هستم. از نظر فرهنگی هم سعی میکنن خودشون رو نزدیک کنن به فرهنگ غربی. دوره‌ای هست هومر ترجمه میکنن، ایلیاد و اودیسه میاد، رو شاخ طلایی میخوان پل بزنن، فراخوان طرح و اینا میدن، داوینچی طرح میده براش، میفرسته طرحو برای بایزید سوم. البته طرح اجرا نمیشه، اون موقع میگن قابل اجرا نیست. 500 سال بعد ولی طرح رو یه جای دیگه دنیا اجرا میکنن، در نروژ. اسکیل کوچیک‌ترش، البته اسکیل 1/4 رو از رو همون طرح داوینچی میسازن و الان به اسم پل داوینچی هست. ولی این اصلش این طرح رو داوینچی برای پلی در استانبول کشیده بود بعد از اینکه عثمانی‌ها استانبول رو گرفتن. بریم سراغ همسایه‌های شمالی استانبول، روس‌ها. روس‌ها هم جز اونایی بودن که هیچ وقت به قسطنطنیه نرسیدن. خیلی هم می‌خواستن، ولی بین آرزومندان رسیدن به قسطنطنیه جز مشتاق‌ترین ها بودن و ناکام‌ترین ها. بی خودم نیست واقعا شاید که چنین رابطه سمی همچنان دارن. مردمان روس هنوز روسیه رو درست نکرده بودن حمله کردن قسطنطنیه. یعنی سال اولین حملهشون به قسطنطنیه 20 سال قبل از تشکیل روسیه است. شروع تاریخ روسیه میدونیم اواخر قرن نهمه. در تقویم شیعه اگه میخواین مقایسه کنیم میشه زمان امام حسن عسکری. اون موقع روسیه درست میشه. قبل از اون داشتن اینا حمله میکردن به قسطنطنیه. رابطه پیچیده روس‌ها و قسطنطنیه اونجا شروع شد. حمله البته حمله موفقی نبود، ولی روس‌ها رو کرد محافظ شهر.
روس‌ها از شمال اروپا اومده بودن، از مسیرهای آبی اومده بودن تا دریای سیاه. اول دوز دریایی بودن، تو اون مسیر فعالیت کردن، بعد کم کم دیدن تجارت بهتره، شدن بازرگان و نیروی امنیتی قابل اعتماد امپراتوری شدن در اون مناطق. و یه گروهی از اینا هم معروف بودن به روس، به رهبری روریک رفتن ساکن نووگورود شدن و اولگ رفت کیف و اونجا سلسله کیفن روس رو درست کرد و اینا قصه‌شو گفتیم، داستان شروع روسیه است اینها دیگه. بعد اینا اومدن پایین شدن محافظان قسطنطنیه، محافظان دیوار شدن، کم کم مسیحی شدن، ارتدوکس شدن و اینا بخشی از روسیه رو هم ارتدوکس کردن. همچنان که تقریبا همه همسایه‌های شمالی و شرقی بیزانس ارتدوکس بودند و تحت نظر کلیسای قسطنطنیه بودند. منتها روس‌های خود رابطه‌شون فرق می‌کرد. روس‌ها رابطه حمایتی هم داشتن، رقابتی نداشتن خیلی با اینا. پایتختشون هم یه خورده از هم دور بود. کلیسای ارتدوکس هم گفتیم برخلاف کلیسای کاتولیک قدرتش رو از مقام سلطنت می‌گرفت. یعنی بالای کلیسای ارتدوکس امپراتور بیزانس نشسته بود، بعد اسقف شهرهای مهم. واسه همینم وقتی این قلمروهای نزدیک ارتدوکس بودن، کار یه خوری روابط پیچیده میشد. یه مقدار امپراتور بیزانس انگار داشت روی کلیساهای اینا حکومت میکرد، یه جوری رد پاش زیادی پررنگ بود، همسایه هم بودن، شرایط رو پیچیده میکرد. روسیه منتها خب یه خوری جغرافیایی دورتر بود، اینا روابطشون اینطوری نمیشد. قرن 10 مثلا زلزله که اومد، آیا صوفیه به عنوان مرکز کلیسای ارتدوکس خیلی تخریب شد، روسیه بود که اومد هزینه‌های تعمیر کلیسا رو پرداخت کرد. اون موقع بیزانس در شرایطی نبود که بتونه هزینه‌های بازسازی رو بده. بعداً هم که نگاه کنیم وقتی قسطنطنیه میفته دست مسلمونا، تلاش کردن مسکو بشه روم سوم، یعنی امپراتوری داره ادامه پیدا میکنه، حالا پایتختش منتقل شده به مسکو مثلا، نه اینکه بیزانس ادامه پیدا میکنه، مرکزیت مذهبی ادامه پیدا میکنه، پایتخت مسیحیت شرقی میشه اونجا. این حرف مهمیه دیگه، یه خورده بهش فکر بکنیم یادمون میاد که این حرفی نیست که فقط در تاریخ مونده باشه. در دوره مدرن هم بعد از سقوط شوروی دوباره این حرف خیلی طرفدار پیدا میکنه که مسکو روم سومه، میراث معنوی بیزانس به مسکو میرسه و خب این ارتباط تاریخی رو دولت روسیه تأثیر گذاشته، رو هویت فرهنگی روسیه تأثیر گذاشته، رو مدل حکومتداری تأثیر گذاشته، در هنر، در ساختار کلیسا، در جامعه، در حکومتداری خود بیزانس الگو شده برای روسیه. مخصوصا که گاهی از این بیزانسی بودن استفاده میکنن که این تفاوت‌های روسیه و غرب رو توضیح بدن. یعنی اینطوری روسیه رو، سنت‌های روسی رو در مقابل سنت‌های غربی تعریف میکنن که جغرافیایی در اروپاست ولی فرهنگی و سیاسی نهاداش متفاوتن. چرا؟ چون از بیزانس میاد. این موضوعی که دوست دارم جای دیگه دربارش صحبت کنیم، ولی همینقدرش نشون میده که رابطه روسیه با قسطنطنیه رابطه پیچیده‌ایه. در عین اینکه به این شهر، به این موقعیتش، به همه داشته‌هاش حسادت میکردن، تحسینش هم میکردن و سعی هم میکردن که در قلمرو روسیه اون روز شهرهایی بسازن شبیه بهش و در رقابت باهاش. شهرهایی مثل کیف و مثل ولادیمیر که بعد از کیف پایتخت روسیه بود و مثل پولسک و شهرهای دیگه. حالا همین داستان مذهبی رو که من گفتم و میشه داستان مذهبی و دینی دید. میشه هم اینطوری دید که اینا همه توضیحاتیه برای اهمیت تجاری قسطنطنیه در نگاه روس‌ها. روسیه‌ای که دسترسی به آبهای آزاد براش مسئله است، هرچی هم پهناورتر شده این مسئله و این نیاز پررنگتر شده، میتونه جواب این مسئله رو از استانبول بگیره. پس لازمه که المان‌های مهم هویتیش به دریای سیاه وصل باشه و به قسطنطنیه هم وصل باشه. و الا دلیل مطلوب بودنش در اصل به همون دلیلیه که برای بقیه قدرت‌ها مطلوب بود. چهارراه جهانه و هر کسی که قدرتی داره در این منطقه تمایلش رو نشون داده برای اینکه خودش رو به این شهر برسونه. اعراب مسلمان با حدیث پیغمبر، ترکان عثمانی، ایرانیان ساسانی، بلغارها، ونیزیها، اسلاوها، لاتینها، هر کی به نوعی و هر کدوم یه جور. درست هم است که با تقویت راه آبی ابریشم و بعد هم که حالا عثمانی در گلوگاه شرق و غرب مستقر شد و اینا، رونق این یه مقداری کمتر شد، ولی خب همچنان دست کم برای
قدرت‌های منطقه راهی بود به غرب و برای غرب هم راهی بود به دنیای شرق و تفاوتش دیگه این بود که تنها راه نبود. یک گوشه ای از داستان استانبول رو گفتیم توی این ویدیو. شهری بر 7 تپه، دورش هم دریاها و دیوارها و دروازه ها و دروازه طلایی و گفتیم چه صحنه‌های تاریخی رو دیده از هراکلیوس و کنستانتین پنجم و پادشاهان و فرماندهانی که بعد از فتوحات میان اینجا یه دوری میزنن و اینها. گفتیم یه جاهایی از این دیواره رو الان میشه رفتید، حالا یه جایش کنار بزرگراه یا امن نیست اینا، ولی یه جاهایش هست که میشه رفتید، یه جاهایی از خندقه هست که میشه رفتید، از دروازه طلایی یا از دروازه آدریانوپول، دروازه روی تپه ششم شهر، بلندترین تپه، دروازه‌ای که در 1453 سلطان محمد فاتح بعد از اینکه دیوار رو خراب کردن از اونجا وارد شهر شد. داستان استانبول رو دیدیم توی این ویدیو. روایت بی پلاس رو از داستان چند تا شهر دیگه در پلیلیست داستان یک شهر در یوتیوب بی پلاس ببینید. دم شما گرم.